شبه علم. به دلیل اعتباری که کلمه علم داره، خیلیا اصرار دارن که باورهای خودشونو به عنوان علم جا بزنن. اون چه امروز شبه علم مینامیم ممکنه زمانی علم بوده باشه، مثل طالع‌بینی. اینکه صور فلکی و قرارگیری اجرام آسمانی بر امورات انسان تأثیر میذاره، زمانی یک کار قابل احترام بود. باورهای اشتباه همیشه هم بی خطر نبودن. گاهی باعث مرگ و خرابی و صدمات جبران ناپذیر می شدن. کارل پوپر، فیلسوف اتریشی، یکی از افرادی بود که تلاش می کرد این مرزو به طور کاملی تعریف کنه. پوپر میگه یکی از اصلی ترین تفاوت‌های علم و شبه علم جایی که در علم شما به دنبال مشاهدات و آزمایش‌هایی میرید که پدیده یا گزاری شما رو رد کنه، اما در شبه علم وضعیت برعکسه. پوپر مثالی میزنه. فردی کودکی رو به داخل رودخونه هل میده و میخواد غرقش کنه، اما شخص دیگه ای اون کودک رو نجات میده. پیروان فروید میتونن هر دو رفتار رو توضیح بدن. میگن فرد اول امیال سرکوب شده داره و فرد دوم دارای امیال والاگش شده است. یعنی فرد دوم آرزوهای ناکام خودشو از طریقی که مورد قبول جامعه است حل کرده و تنش ذهنی کنترل شده تر و کمتری داره. به اعتقاد پوپر این نظریه فروید رو میشه با همه داده ها سازگار کرد. پس این نظریه ابطال ناپذیره و شبه علمه. البته منظوری نیست که خدمات فروید ارزش ندارن، بلکه فقط از دید پوپر اونا رو بررسی میکنیم. از سویی اگه نظریه‌ای غیر قابل انکار باشه نمیشه اونو علمی دونست. مثلا اگه به شما بگن عالم دلش میخواد که کسی به خواسته هاش برسه و کسی دیگه نرسه، شما با یه گزاره غیر قابل انکار مواجه شدید که بر اساس نظر پوپر علمی نیست. به عبارت دیگه پوپر ابطال پذیر بودن و لازمه علم میدونست. پوپر نظریه گرانش انیشتین رو به عنوان نظریه‌ای کاملا علمی قبول داشت. انیشتین پیش بینی کرده بود که خورشید نور ستاره‌های دوردست رو به طرف خودش کج میکنه و در 1919 با رصد کسوف پیش بینی انیشتین درست از آب در اومد. مشاهدات هم حرف انیشتین رو تایید میکرد، اما اگر نمیکردن در اون صورت آشکار میشد که انیشتین در اشتباهه. بنابراین نظریه انیشتین با معیار ابطال پذیری جور در میاد. البته معیار پوپر با مشکلاتی روبروه که در آینده در موردش صحبت میکنیم. ممکنه افراد در سراسر زندگیشون تجربیات فردی داشته باشن که هرگز نشه اونا رو در یه آزمایشگاه نشون داد یا به محک تجربه عموم گذاشت. اینجاست که شبه علم وارد میشه. بسیاری از کوشش‌های فکری بشری در حیطه غیر علم تجربی جای میگیره، مثل هنر، ادبیات، تاریخ و بسیاری از شاخه‌های معرفتی که بسیار با ارزشند اما علم تجربی نیستن. اما هر گزاره‌ای که علمی باشه به معنی قطعی بودن اون نیست و هر اون چه که جزء علم نباشه به معنی نادرست بودن اون مفهوم نیست. درک باور شبه علمی از کلماتی مثل مکانیک کوانتومی، الکترومغناطیس، انرژی و آنتروپی به صورت کاملا ناشیانه غیر از اون معنایی که در فیزیک دارن استفاده میشه و بسیاری از ماها که این مطالب رو به صورت دقیق مطالعه نکردیم، با دیدن این جملات این تصور برامون پیش میاد که این مفاهیم رو فهمیدیم، در حالی که واقعا متوجه نشدیم. شما چه چیزهایی رو شبه علم میدونید؟ برام چند تا مثال بزنید.